года. Бурной молодость была отец твоя, под восточным солнцем добрая душа. Ты с судьбой играл в решку и орла. Жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб 100 лет вы жили с мамой. Жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб ты с нами был всегда. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов. سلام علیکم دوستان عزیز، بیننده ها و تماشابینان عزیز شبکه شهنام. امروز جمع تبریکات شهنام در طرفخانه کامیون بابا برای تبریک کردن جشن زادروزی همزحمت آقا آمدیم که قریب 20 سال بود در مسافرت. امروز آمدم به وطن خود. امروز باشد تبریکات ما از نام جیان راهنورشان که در مسافرت هستند، از نام سعید راوی که تبریک میگیم. این لحظه های فرصتی را میخواهیم همراه شما عزیزان با هم بینیم. ما باشد با شبکه شهنام آغاز کردیم. سلام استاد. حال بقواد. آی. خط عمرشون با فناگرام نخوندن آواز پاچو. فناگرام نخوندن. زیوای. برای همی زورده اینا. زورکه برای همی زور اینا. 51 سال شد می. یک تا عمر آدم خانسودن. زیوای. خان زند. آهالی که فخرشان اینا همه حافظان آهالی که نامش دنیا با مشهور کردگی. دوستان عزیز، از نام دوست عزیزم، از نام حمزه جان، از نام مدینه کیلین، از نام ایستاده های دخترچه‌شان همه شمایان را خیر مقدم میگوییم. از نام حضرت خلقم آیلهشان من امروز دیدم از همه خود 14 استاد عزیزم بادرکیم آیلشان کردیم. من خودی اولاد کلان من 14 ها از آهالی گرفتگی ها همه‌شان زورکه همه عوضکه مرادکیم همه‌تان من از عرب خانه برادرهای نغز حمزه جان من علی شیرکیم عبدالله کیم همه‌شان همجا اشتراک کردیم. از شهر سمرقند آمدگی مهمان ها همه شمایان را از نام امروزه یوبیلیر تبریک می نماییم. دوستان عزیز، برای تبریک کردن خاندان امروزه از نام کلکتیو ایجادی خودشان من روزهای نقص مردم به رفته خدمت کرده ایستاده است. شاگرد عزیزمان سخندان زیبای آهالیک حاضر اجازت میتیتان صحنه من برای همین آیله را تبریک کردن. دسته تبریکی شهنام با سرداری حسین جان نور محمدов را تکلیف می نماییم. مرحبا پیش باز گیردان حسین جان مرحبا. حسین جان هماتان ناز میشناستان وقتی که مصلحت کردن که من همه خلق به خدمت کیسم به نام گروه همه چی مانم ما مصلحت دادیم که آهالیک هست من استودیو هست آهالیک این کس نام قدیمه آهالیک شهنام نام قدیمه آهالیک است. کتاب استاد شادی حنیفه گرفته خانتان رازهای شهنام گفتگی کتابشان است. تاریخ آهالیک استاد نویسندگی حسین جان انمی دسته هنریشان همه خیلی ماندگی امروز میخواهند صاحب جشنها را تبریک گویند. حسین جان خوش آمدیدان. مرحبا. هزار رحمت استاد عزیز تشکر میگویم. هزار رحمت. به هر چی بوی وطن میدهد سلام سلام. به هر کی عشق به ما میدهد سلام سلام.
به هر کی هم نفسی ما بود درود درود، به هر چی دل به سخن میدهد سلام سلام. اولا السلام علیکم پدر مادران عزیز، السلام علیکم مهمانان عالی قدر، یکایک شما عزیزان را به این طربخانه زیبا که لحظه های بهترین عمر برگزار می شود، به امروزه طربخانه طاهر بابا، به امروزه جشن زادروزی حمزه عمر، به امروزه روز خرسندی خانواده این شخصیت بزرگ خیر مقدم میگوییم. البته میخواستیم به صحنه با همراهی عائله‌شان حمزه عمک را، مدینه آیتی را و فرزندانشان ایستاده بانو و امید جان را به نزد ما تکلیف کنیم با قرصک‌های صمیمانه شمایان. مرحمت. حمزه عمک میخواستیم به نزد ما نزدیکتر بیایند. مرحمت. امید جان را نیز به نزدشان تکلیف میکنیم. مرحمت. حمزه عمک زادروز مبارک، روز تولد را، امروز روز خرسندی را، امروز بزم را برایتان مبارک باد میگوییم. مهمانان قریب 10 روز شده در یک لحظه های خرسندی مردم در خدمت بودیم و یک شخصیت آمد چهره با گرم سلام کردیم، آغوش کردیم. راستی نشناختم از آن یکی بسیاری ها میشناسند و بسیارها در خدمت هستیم و حرمت کردیم، سلام علیک کردیم. گفتن حسین جان چی خیر؟ بعد آمد و در معاینه سر زد که حمزه آقا، ما که کودک بودیم خرد بودیم، خواهر من کلینی علمی شخصیت ها هستند، کلینی سقل بابا، و از خاندان اینها ما رفت بیام میکردیم. یگاملای عزیز لحظه های خرسندی مبارک باشد. بعد شناس شدیم و باز آغوش کردیم و من گفتم خوش آمدید با وطن خود، درست کنید نبیره را به صاحبشان. امروز روز خرسندی است و در یگاملا لحظه های خرسندی مبارک باشد. من قریب 20 سال باز در مسافرت گشتید، من امروز باز به وطن آمدید و امروز بزم زیبا زادروزی حمزه عمک را برای شمایان مبارکباد میگوییم. و امروز جشن زادروزی ایستاده بانو و روزهای خرسندی است. من در این مدتی دور و دراز همراهی فرزندان باز آمدم به وطن خود و زادگاه خود. امروز همه شمایان را میخواستیم تبریک گوییم و سوال کنیم برای شما. حمزه عمک الامی که آمدیم شما تبریک گوییم، چی فکر میکنیم یا سیر آشکار کردن؟ نزدیکتر از آن نفره که از خورده کلام کردید حاضر از قدم شما را زیر کردن، باز در مسافرت گشته ایستادن. مسافر جیان شما، بله، از نام زین رایتی مدینایتی، از نام زین رایتی شمایان را تبریک میگوییم. گفتن آقا جان عزیزی من، یگاملای مهربان، روز خرسندی فرزند مبارک، جشن زادروزی آقا جانم مبارک باشد. 120 ساله شوند و بعد از آن پیر شوند، همراهی ینگا پاشای عزیزم دمی پیری و دولت پیری را بینند. شما گفتم و قدر مسافر را مسافر میدانند. من خودم حاضر در مسافرت گشته ایستاده‌ام، میدانم که من 20 سال در مسافرت گشتن این گپی هزینه نیست. برای فرزندانشان فراوان زندگی کردند، برای آینده زیبای فرزندان مهنت کردند. در یک شهر بیگانه با یک زبان بیگانه زبان آنها را آموختند. دشوار بود برای ویها، لیکن آنها از خود کردند و من فرزندان را با وی رسانده ایستادند. خدا کند که بخت و کمال ایستاده بانوی امید جان را ببینند، داماد کنند و البته در روزهای خرسندیشان در خدمت شوند. امروز از نام خواهر مسافر، از نام جیان نازنینتان زین رایتی میخواستیم برایتان رسانیم. برایم بهترین مردی تقاجان،
بسد مهرم بپروردی تقا جان مرا با مهنت و نانی حلالت کلان کردی تقا جان و دستم هدیه میدادی با شوق چون میگفتم چی آوردی پدر جان بخواهم دایما سرسبزی ای تو نبیند روی تو زردی پدر جان. امروز همراهاشان صحبت کردیم. ما خورد بودیم مایده بودیم خاندان تقا جانم برای ما دویمین خاندانمان بود. یگان مراتبه از زبان یگملام یگان مراتبه از زبان تقا جانم ما دشنام نشنیدیم. فقط دسترخوانشان کشاده بود برای ما و ما با یک چشم پر از مهر کلان کردن. ما تا آخری عمر همین نیکی های آنها را در خاطر می‌داریم. همیشه سرسبز باشند و استادبانو را با روز زادروزشان تبریک میگوییم و البته نیز امید جان رو با زادروزشان تبریک میگوییم. امید میکنیم که مدینایتی همین سالهای نزدیک و با سمرقند آمده تایهای کلام میکنید و ما در آن لحظه ها اشتراک میکنیم و در روزهای خرسندیتان شمایان را شادباش میگوییم. امروز استادبانو را امید جان را از نام خواهرشان از نام آیتی جانشان تبریک میگوییم. بخواهم آسمان ماند برآید زمانی گلفشان ماند برآید بخواهم از همه پیر و جوان ها فقط رنگین کمان ماند برآید. مدینایتی امروز هر سه اینها جشن دارند زادروز دارند روزهای خرسندی دارند. فقط آن شخصیتی که ارزنده است تبریک کننده شما هستید. میخواستیم تبریکاتان را برای امروزه امک جان برای فرزندان شنویم. مرحمت. بگویند فرزندان خوشبخت باشند و من همراهی همزحمتتان یک جای بخت و کمالشان را بینیم. امروزه بعض مبارک لحظه های بهترین را مبارکباد میگوییم و از کلان سالان التماس میکردیم کلیم بابا برایشان یک جامعه ها را پوشانیم. حضرت قل بابا مرحمت شما هم نیز تکلیف میکنیم. از نام جیان ها از نام خانواده زیبی امه در اینجا جامعه ها داریم برای صاحب جشن ها و برای فرزندانشان تحفه ها داریم. حاضر با نوبت تقدیم میکنیم. مرحمت همزمان پیشتر میستیم و نه استادان من برای شما جامعه ها را از نام جیان ها میپوشانند در زیر صوت و صداها. مرحمت. مبارک باشد. زادروز مبارک. امروز جشن میلاد عمر را برایتان مبارکباد میگوییم. از نام خانواده مهراج احمد مبارک باشد. از نام امجان عزیز جامعه ها همزمان لحظه های خرسندی مبارک باشد. از نام امه ها از نام امروزه نزدیکان شما برایتان مبارکباد میگوییم. مبارک امه مبارک گیان سالانه تشکر میگویم امجان عزیز. ای پدر ای مایه فضل و کرم وصف نامت تا به گردانها برم کیست غیر تو اندر جهان می نهد دستی مروت بر سرم. ای پدر ای شاه ستون خاندان وصف نامت لایق صد داستان خامه ام عاجزی توصیفت بود ای حلیم و ای بزرگ و مهربان. مبارک باشد.
زادروز را امروز یوبیلی را برایتان مبارکباد میگوییم. امروز روز خورسندی است. و البته از نام زین رایتی برای انگام‌الله عزیز، برای مدینه آیتی گلدسته زیبا را تقدیم میکنیم. با قرصک‌های شمایان مبارک باشد. تشکر میگوییم. و البته برای استاد بانو، برای امید جان نیز تحفه ها هست تقدیم میکنیم. مبارک باشد از نام زین رایتی. زادروز مبارک، مولاد خجسته را مبارک باد میگوییم. پرترتی کلانترین آیلوی برای امروزه همزمک از نام زین رایتی پیششان میبیاریم. یک جا میکشیم. مرحمت. زادروز مبارک. روز تولد را مولاد را امروزه میلاد عمر را مبارک باد میگوییم. مبارک باشد. خورسندی تارت است و شیرینی از افیسیانت رو التماس میکردیم کارد و لکافچه ها رو تیار کنند. ما باشد میخواستیم شیرینی رو به نزد صاحب جشن ها نزدیکتر بیاریم. مرحمت. تارت ها رو نزدیکتر میبیاریم. امروز زادروز مبارک باشد. امید جان توی هم دار یک جایه. زادروز مبارک. مبارک باشد. میخواستیم از مهمانان سخنها را شنویم. ایسا کلمک آغاز میکنند خودشان. دانشان به ایستاده. امروز روزی خورسندی است. یک تبریک کنیم برادران. مرحمت. آیا مهربان جانم با الهی عمری دراز رزق فراوان همه وجود باشن ساق باشن و وقت روزی ناز ببینیم و هم خیلی برکه ملتر شود اولاد خون شود روزی ناز ببینیم همه رحمت شما با تشکر ینگاملا مرحمت. همه جان جانم در این خاندان همه فیض احسان در این خاندان
شما آمدیم همه از دل جان بری خاندان. السلام علیکم همدیاران عزیز، مهمانان ارجمند، اولا خوش آمدیتان به این درگاهی برادر عزیز من حمزه جان. هر قدمی ماندم دیتان نور دیده تاج سرام. من از فرصت استفاده برده برادر عزیزم حمزه جان را با روزی جشن 60 سالگیشان و دخترچه خردکک اینها کلیو اینها حمزه استادوانو را با این روزی زادروزش از صمیم دل تبریک گفته به اینها اول از صحت سلامتی، عمری دراز و دولت در دنیا چی خیلی خوشی های جهانی باشد به اینا تمنا دارم. باز ساخت آمدن ساخت سلامت رفته وظیفه هاش رو اجرا کرده مراداشون رسته با بیانه باز توی های امیدجان اینها رو کنم. باز خوش آمده تا میگم رحمت. و خواهران دوام میکنند. مرحمت. سلام علیکم مهمانو خواهرو دادرو، خوش آمده به این درگاه توی این روز روزی زودروزی اکای من حمزه اکا 60 سالگی شما تبریک میکنم. همه تو خوش آمده، خوش پیش شود، خوش آمدین همه صاحب سلامت آمدین، صاحب سلامت روان چی نیت دارن نیتاشو برسن دولت پیری اکیشون همه وقت صاحب سلامت گردن یم گملان کدی صاحب آمدین سلامت روان هم تو برحمت خوش آمده. السلام علیکم مهمانان یار و دوستان همدیگران عزیز، اولو من بکای خودم رو بزرگ از 60 سالگیش تبریک میکنم. هم باشون آیرشون کدی ساق باشن، سلامت باشن، عمر خدا مدنیه بینن، برکاشون و کشویش اومد میتوابون ساق اومدین سلامتکر رفتیم استاده یا تبریک میکنم. سلامت دنیا دخترم امیدوارم هم دیگه هم بیاکدم اینجا باشه، ساق باشه، سلامت باشه. رحمت کلام خوش آمده هم بیاکدم. تشکر. و در اینجا آن جیانی نازنینتون شما را آنلاین تماشا میکنند، میخواهند تبریک گویند. زین رایتی مرحمت. گپ زنه. السلام علیکم. رحمتی کلام تشکر.
و البته تمام نیت‌های نیک را از نام جیانی مسافرتان برای شما برسانیم. سالگرد عمرتان مبارک باشد. ما باشد می‌خواستیم همه برادر و خواهران را به نزدتان تکلیف کنیم. عیسی قلمک، بهراج بابا، مرحمت و این لحظه ها را به تاریخ مهر می‌سازیم. مرحمت. حضرت قلمک شما را نیز تکلیف می‌کنیم. سلیم بابا نزدیکتر می‌ایستیم. لحظه ها به تاریخ مهر ایستاده است. سلاله کلان باید به تاریخ مهر شود. مرحمت. بعد از آن باشد نوبت را با استاد عزیز می‌دهیم. You're gonna
اینک عزیزان ما در طرفخانه طاهر بابا مهمان شدیم. همزحمت را با روزی خورسندی جشن زادروز و همچنان فرزندانشان را استاده بانو و امید جان را تبریک کردیم. لحظه های بهترین را باز به صحیفه تاریخی خود مهر ساختیم. با ما باشید. با شبکه شهنام سلامت باشید.